حالت رامان یه حالتیه که من میتونم به روترهایی که پشت یک روتر دیگه یعنی چی؟ یعنی فرض کن شما یه چند تا روتر داخل شبکه داری، اینا همه وصلن به عنوان اکسس پوینت داخل مجموعه شما هستن، آی پی پرایویت دارن، داخلی هن. یه روتر هم داری، روتر ایجته، یعنی یه روتر لبه شبکه داری، 10 تا هم روتر داخل شبکته. اگه بخوای از رو بستر اینترنت روترهای داخل شبکه رو ببینی، خب قاعدتا نمیشه دیگه، باید یا بیای وی پی ام بزنی یا تو روتر اصلی پورت فورواردشون کنی به اون روتر داخلی ها. ما به حالت رامان میتونیم به روتر اصلیمون متصل بشیم و روترهای داخل شبکه رو از طریق مک آدرس بهشون متصل بشیم. یعنی یه ترافیک لایه دویی برای من به وجود میاره که من میتونم به واسطه رامان از بستر اینترنت از طریق مک آدرس به روترهایی که داخل شبکه هستند متصل بشن. این از این. TLS در SSTP چی میشه؟ بحث همون رمزنگاریشه دیگه، انکریپشنشه. نگاه کن الان میگیم، بذار به این جلوتر SSTP هم تمام نکرد. ما گفتیم چیکار میکنیم؟ SSTP رو اگه بخوایم راه اندازی کنیم، SSTP رو اگه بخوایم راه اندازی کنیم، کجا بود؟ این تهران، این روتر پاریس. خب توی این دوره رامان رو یاد بدن قاعدتا نمیشه دیگه، وقت نمی کنیم که. گفتیم SSTP توی ارتباط بین میکروتیک به میکروتیک بدون سرتیفیکیت برای ما راه اندازی میشه. یعنی من میتونم SSTP رو روی سرورم فعال کنم، بعد بیام از سمت کلاینتم یه دونه SSTP بزنم بدون سرتیفیکیت. یعنی اینجا SSTP سرور من، اینورم چیه؟ اینورم بحث SSTP کلاینت من بدون سرتیفیکیت اومدم این کار رو انجام دادم، یعنی هیچ سرتیفیکیتی نزدم. درسته؟ حالا میخوام سرتیفیکیت بسازم، با سرتیفیکیت بزنم. یعنی سمت کلاینت سرتیفیکیت رو انتخاب کنم، یه ارتباطی روی اون اتنتیکیشن به واسطه سرتیفیکیت هم انجام بشه. الان اتنتیکیشن به واسطه چی داره انجام میشه؟ به واسطه یوزرنیم و پسورد. یعنی هر کی یوزرنیم و پسورد داشته باشه میتونه از طریق SSTP به من متصل بشه. میکروتیک به میکروتیک سرتیفیکیت نمیخواد. حالا ما میگیم نه آقا، من میخوام سرتیفیکیت داشته باشم، یعنی علاوه بر اون که یوزر پس میزند به واسطه سرتیفیکیت هم رمزنگاری بشه. به واسطه سرتیفیکیت هم رمزنگاری بشه. میخوام اینو انجام بدیم. پس من نیاز دارم چیکار کنم؟ این که اون کلاینت هست یه سرتیفیکیت سلف ساین ایجاد کنم. اون بحث لیتس اینکریپت هم بهتون گفتم، مثال اونم براتون میزنم. نگاه کنید، اول میکروتیک به میکروتیک رو بگم. الان من چیکار دارم میکنم؟ یه دونه روتر دارم پاریس که یه دونه پروتکل SSTP راه اندازی کرده سرور، من بدون سرتیفیکیت بهش متصل شدم، کانکت و ارتباطمو برقرار کردم. حالا میخوام بیام به واسطه سرتیفیکیتم امنیتش رو ارتقا بدم، افزایش بدم. میکروتیک میتونه خودش بیاد سرتیفیکیت بسازه، یعنی بیام توی سیستم سرتیفیکیت اینجا اد کنم برای آدرس IP خودم، آدرس IP فرانسه، یک سرتیفیکیت سلف ساین بسازم و کاربرها رو این سرتیفیکیت رو به کاربرها بدم و هر کاربر به واسطه این سرتیفیکیت به من متصل بشه.
پس سرتیفیکیت که میخوام بسازم مختص این آدرس آی پی میخوام بسازم، یعنی مجاز بدونم هر کی این گواهینامه رو داشته باشه بتونه به من متصل بشه، اتصال برقرار کنه. پس نیاز دارم یه چی بسازم، یه CA برای خود برای روترم ایجاد کنم. خودم دارم میسازم، پس CA رو خودم باید داشته باشم. برای چه آدرس IP میخوام بسازم CA رو؟ برای آدرس پابلیک فرانسه. پس نوعش هم چیه؟ IP. من گواهینامه رو میتونم بر اساس این متدها بسازم. آدرس IP میسازم. چند سال به این گواهینامه اعتبار میدم؟ 10 سال. پس یه CA میسازم برای این آدرس IP، 10 سالم بهش اعتبار میدم. میام تو کیوزیج چی به من میگه؟ اینو بزرگ کنم ببینم. میگه میخوای بر اساس این کلیدهایی که این گواهی نامه داشته باشن حالتاشو بگو. توی CA من CRL ساین و کیسرت ساین رو میخوام حتما داشته باشم. انتخاب میکنم، اپلای میکنم، بعد میام ساینش میکنم، اون امضا رو زیرش میندازم. برای CA با امضای چی گواهی نامه رو بهش اعتبار میدم؟ آدرس IP پابلیک روتر فرانسه. استارت میکنم تا برای من ایجاد بشه. تو جنرال میبینم تراستم هست به صورت پیش‌فرض. پس من یه CA ساختم، یه سرتیفیکیت اصلی ساختم. نیاز دارم 2 تا سرتیفیکیت دیگه، یکی برای سرور، یکی برای کلاینت بسازم. سرور رو سمت سرور انتخاب کنم، کلاینت هم سمت روتر تهران. خب CA که ساخته شد دوباره میام اد میکنم. این سری سرور، گواهینامه سرور رو میسازم. برای چه آدرس IP؟ برای این آدرس IP. از نوع IP 10 سال اعتبار میدم. میام تو کیوزیج یه اپلای میکنم، خودش میندازه چیا رو به اضافه کنه برای سرور. فقط گزینه TLS کلاینت رو بر میدارم. TLS کلاینت برای حالت کلاینتشه. اپلای میکنم، ساین میکنم به چی؟ با همون CA که از قبل ساختم. استارت میکنم تا برای من بسازه. اینجا برای من ساخت. کلوز میکنم، میام تو جنرال تراستشم میکنم. اوکی. دوباره اد میکنم. این سری چی رو اد میکنم؟ کلاینت دیگه نیاز به آدرس IP نداره. اسمشو میذارم کلاینت. از طریق IP 10 سال اعتبار میدم. TLS کلاینت رو انتخاب میکنم، اپلای میکنم، ساینش میکنم با همون CA که از قبل ساختم. اوکی شد. میام تو جنرال تراستش هم میکنم. خب من الان سرتیفیکیت هامو ساختم. این گواهی نامه هایی که تو خود میکروتیک برای این آدرس IP که تو سناریوم بود اینا رو ایجاد کردم. نیاز دارم تو قسمت ستا P، تو قسمت SSTP سرور، سرتیفیکیت رو بذارم سرور. سمت کجام الان؟ پاریس. پس سرور رو انتخاب کردم. میگه برای این رمزنگاری از چه متد TLS استفاده کنه؟ پروتکل رمزنگاری. میگم از دوتاش استفاده کنه. میگه میخوای حتما کاربر سرتیفیکیت بزنه؟ میگم فعلا نه، انتخابش نمیکنم. اوکی میکنم، میذارمش این بغل. کاربر رو نگاه کنید، قطع و وصل کنه وصل میشه حتما به این. چرا؟ چون اینجا حتما وریفایش نکرده، این باید وارد کنه سرتیفیکیتشو. الان که تیکشو زدم دیسیبل اینیبل کنم دیگه به من متصل نمیشه. درسته یوزر پس زده، درسته پورت و آدرس IP رو درست زده، ولی چون سرتیفیکیت نداره عملا به من متصل نمیشه. چجوری سرتیفیکیت رو بهش بدم؟ چون سلف ساین هست و داخل خود میکروتیک ساخته شده، من نیاز دارم خودم از این کلاینتی خروجی بگیرم. با چه پسوردی؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. با این کلیدشه، کلید این گواهینامه است. با چه اسمی؟ مثلا CA با کلاینت پاریس. درست؟ کجا اکسپورت گرفتم؟ کجا میندازه؟ میندازه تو قسمت فایل. CA پاریس ایناست. این دوتا رو ساخته. اینا هم از قبل ساخته. بذار همه رو پاک کنم از اول بسازیم.
میام اینجا اکسپورت میگیرم 1 2 3 4 5 6 7 8 کلاینت پاریس اکسپورت میگیرم برای من انداخت. این دوتا رو کپی میکنم میام تو روتر تهران پیستش میکنم تو روتر تهران انداختمش. این دوتا اومد اینجا. حالا میخوام تو روتر تهران اینو اضافه کنم. باید بیام تو سیستم سرتیفیکیت ایمپورت کنم اون گواهی نامه‌ای که گرفتم. حالا گواهی نامه رو از سایت معتبر ولید گرفتم یا گواهی نامه رو از یک روتر دیگه گرفتم. ایمپورت رو میزنم میگه آدرسش انتخاب کن. کیو میخوای اضافه کنی؟ میگم اول کلاینت سرتیفیکیت رو میخوام اضافه کنم. اوکی. به چه اسمی؟ به اسم کلاینت. ایمپورت میکنم. مجددا ایمپورت میکنم. این دفعه کلید رو انتخاب میکنم. اشتباه زدیم که. ایمپورت میکنم. IKV2 رو چرا زدیم؟ اینو باید بزنیم. کلاینت پاریس ایمپورت میکنم. این آی پیش افتاد. دوباره ایمپورت میکنم مجددا. این دفعه کلید رو وارد میکنم با اون پسورد 1 تا 8. این اضافه شد. الان کلید به همراه سرتیفیکیت روی روتر تهران هم اضافه شد. حالا چیکار میکنم؟ حالا این SSTP که نیاز به سرتیفیکیت داره رو باز میکنم. اینجا سرتیفیکیت کلاینت رو انتخاب میکنم. اوکی میکنم. ارتباط شکل گرفت. الان بحث ارتباط کلاینت من با سرور پاریس رو 2 تا مرحله احراز هویت داره انجام میشه. یک یوزرنیم پسورد، 2 به واسطه سرتیفیکیت. یعنی دوتاش باید باشه. چرا دوتاش باید باشه؟ چون من سمت سرور SSTP این گزینه رو تیک زدم. اگه اینو بردارم کلاینت میکروتیکی دیگه نیاز نیست سرتیفیکیت داشته باشه. اگه کلا میخوام به واسطه کلاینت ویندوزی به سرورم متصل بشم که اون حتما نیاز به سرتیفیکیت داره. اونو بریم با هم دیگه تست بگیریم. الان اوکی شد دیگه. الان بریم با هم دیگه تست بگیریم. الان نگاه کنی. همین الان گفتم دیگه. گفتم بریم کلاینت تست بگیریم دیگه. صدام دیر میرسه؟ الان کلاینت رو میخوایم تست بگیریم. توی اندروید SSTP دارید؟ یوزر 42 رو اندروید SSTP داری؟ میگم SSTP کلاینت داری؟ اندروید اپلیکیشن SSTP کلاینت داری؟ اسم نرم افزار اندروید SSTP کلاینت چیه؟ نگاه کن. میام چیکار میکنیم؟ من الان گفتم یه دونه SSTP اگه میکروتیکت سرتیفیکیت تو خود میکروتیک میسازی، اینجا باید CA رو بسازی. اندروید CA رو میخواد. توی اندروید اگه خودت داری سرتیفیکیت میسازی چی میخواد؟ CA رو میخواد. یعنی میای توی سیستم سرتیفیکیت چیز میکنی، روی این CA اکسپورت میگیری. این هم میتونی 2 حالت بذاری، ولی اگه حالت P12 بذاری پسورد یا کلید رو خود یک فایل بهت میده. میذاری چی؟ یه نام به کد رو میزنی، کلید رو وارد میکنی، میسی CA پاریس
این یه کد بهت میده، یه فایل بهت میده، CA پاریس. اینو نصب میکنی رو اندرویدت، یوزر پس میزنی، خداحافظ، تمام، متصل میشی. اگه سلف ساین نیست مثل همین متدی که بهتون گفتم، من یه دونه اینجا یه دونه روتر داشتم، رفتم روش Let's Encrypt رو اندازی کردم، بیارمش. اینا الان تو ستاپی، الان تو سیستم سرتیفیکیت من اینجا هم سلف ساین دارم، هم از Let's Encrypt رفتم یه دونه برای این اسمم یه دونه یه دونه سرتیفیکیت پابلیک گرفتم دیگه، ولید گرفتم. اینو میتونم بیام چیکار کنم؟ بیام توی تریپل پی، بیام توی SSTP، اینجا انتخابش کنم. این چیه؟ این دیگه کل دنیا میشناسنش، این سرتیفیکیت با این نام، یعنی این نام تو کل دنیا ولیده. الان دیگه شما نیاز نیست اینو بفرستید رو گوشی موبایلتون، همین اسم رو گوشی موبایلت بزنی، گوشی موبایلت اینو میفهمه، گوشی موبایلت اینو متوجه میشه. الان بریم چک کنیم. من الان چیکار کردم؟ من الان اینو انتخاب کردم توی SSTP سرورم، اوکی میکنم، میام توی ویندوز موبایل، هرچی دیگه فرقی نمیکنه دیگه. چرا؟ چون پابلیکه و قابل فهمه. اد میکنم، اسمشو میذارم SSTP تست ورکشاپ. اسمش چی بود؟ tunnel.ictadmins.com. گفتم اگه اینو پینگ بگیریم چه IP میاد؟ همون IP پابلیک روتر هم میاد. چرا اسم زدم؟ چون پشت این اسم یه سرتیفیکیت ساین شده به صورت پابلیک. نوع VPN چیه؟ SSTP. یوزرت چیه؟ یوزرم اونجا میزنم، پسوردم هم میزنم، سیو میکنم، یوزر پسی که تو خود اون روتر ساختم. میام اینجا VPN SSTP تست ورکشاپ رو کانکت میکنم. SSTP کانکشن. ارتباط شما قطع شد دوستان یا هستی؟ خب یه نفر جواب بده متوجه میشم که بس. تو رکورد افتاد کانکت شد، نمیدونم دیدید یا نه. چیکار کردم؟ به راحتی یه دونه Let's Encrypt دادم، ساینش کرد به صورت عمومی. 90 روزم برای من اعتبار داره. این 90 روزی هم که برای من اعتبار داره، اگه تموم شد دوباره میتونم برم اون کد خط رو بزنم 90 روز دیگه بگیرم. فقط نیاز به یک نام دامنه دارم. قبلا Let's Encrypt با این نام دامنه هم کار میکرد، الان دیگه این کار از کار افتاده، یعنی اینو شما نمیتونید بدید به عنوان نام دامنه روترتون. تست کنید شاید کار کنه برای شما، ولی من خیلی سرویس پرووایدرها جای دیگه تست کردم دیگه اصلا با Let's Encrypt نمیتونه ارتباط برقرار کنه. مجبور شدم یه نام دامنه دیگه خریداری کنم، تهیه کنم، هزینه آنچنانم، یه هاست بگیری، یه دامینی بگیری، بعد میگم با کلادفلر سینکش کنی با این آدرس IP، بعد با اون دستور خطه Let's Encrypt تو فعال کنی، در نهایت به این اسم راحت SSTP بزنی. این راحت ترین کاری که میتونی، دیگه درگیر ساخت سرتیفیکیت و این داستان ها هم نمیشی. خب اینم انجام دادیم. گزینه بعدی استفاده از این روتر یکی تهران، پروتکل OpenVPN برای ارتباطات. اینو غیر فعال میکنم. پروتکل OpenVPN رو چجوری رو اندازی کنم؟ میام اینجا گزینه چی؟ OpenVPN سرور انتخاب میکنم، تیکشو میزنم. تو نسخه 7 میکروتیک رو 2 تا پروتکل داره این سرویس رو ارائه میده. قبلا تو نسخه 6 فقط TCP بود.
OpenVPN پروتکلیه که میتونم لایه دویی ارتباط بدم، مثل EIP و VXLAN بود. توی OpenVPN هم میتونم این کار رو انجام بدم که MTUش 1500. روی OpenVPN اگه لایه 3 باشه میتونم سابنتینگ داشته باشم. VPN ها رو دیدید آدرس دیش چجوری بود؟ پوینت تو پوینت ادرسینگ بود. آدرس این نقطه با نقطه مقابل میتونست تو یک رنج نباشه. ولی توی OpenVPN من میتونم /24 آدرس IP یاد بدم. قابلیتایی که OpenVPN داره. چی کارش میکنم؟ میام تیکشو میزنم، پیشفرض رو پورت 1194 سرور رو انتخاب میکنم. حتما برای ارتباط OpenVPN نیاز به سرتیفیکیت داریم. سرور رو انتخاب میکنم. کدوم سرور؟ همونی که ساختیم اینجا. سرور رو انتخاب میکنم. احراز هویت هایی که مد نظرم، مثلا میذارم شاوان AES 128، انکریپشنش AES 128، اتنتیکیشنش هم شاوان باشه. متد های رمزنگاریه. انتخاب میکنم، اوکی میکنم. میام سمت کلاینت، OpenVPN کلاینت رو میزنم. میگه به کجا؟ میگم به 90 80 72. رو چه پورتی؟ میگم پورت پیشفرض 1194. پورتش قابل تغییره؟ بله. میگه چه حالتی میخوای ارتباط بزنی؟ لایه 2 یا لایه 3؟ میگم لایه 3 میخوام ارتباط برقرار کنم. گفتیم OpenVPN هم لایه 2 میتونه ارتباط برقرار کنه، هم لایه 3. لایه 2ش میشه مثل EIP و VXLAN، لایه 3ش میشه مثل PPTP و L2TP SSTP. میگم میخوام لایه 3 بزنم. TCP یوزر تهران، پسورد 1 2 3، سرتیفیکیت کلاینتی که از قبل اضافه کرده بودم، متد اتنتیکیشن شاوان، الگوریتم رمزنگاری اینکریپشنش AES 128. اوکیه؟ بله اوکی. ارتباط شکل گرفت. میام سمت کلاینت تهران. این کلاینت تهران تولز 190 پینگ 193 200 254 پینگو دارم. زیرساخت چی میبینه؟ زیرساخت اینترفیس یه تورچ میبینه TCP 1194 OpenVPN. پس پورتاش قابل تغییره. کدوم آیپیه؟ اسم تست کنید دیگه، با اسم تست کنید ببینید میشه یا نمیشه. فکر کنم توی OpenVPN جواب نده. فکر کنم تست نگرفتم اصلا خودم. انجام شد. درسته؟ من میتونم بیام تغییر بدم. الان چی بود؟ TCP 1194. میتونم بیام سرویسشو کنم UDP. رو UDP هم برام کار میکنه. میگم اپلیکیشن اجازه بدید همه رو بهتون میگم. اگه رد شدیم از OpenVPN نگفتم بعد سوال بپرسید. اجازه بدید همه رو بهتون میگم. خب OpenVPN UDP هم کار میکنه. یعنی من میتونم بیام اینجا بذارم UDP. اپلای کنم. اینجا هم حالتشو بذارم UDP. اپلای کنم. الان ترافیک توسط چی داره سرویسش هدایت میشه؟ UDP 1194. اگه OpenVPN تون بسته است بیاد بذارید UDP 53. این ورم بذارید UDP 53. به احتمال خیلی زیاد براتون باز بشه. اوکی میکنم. ارتباط رو برم چک کنم. میبینه DNS ارتباط DNS داره شکل میگیره رو UDP 53. این از خب آقا من سرتیفیکیت رو توی روتر ساختم، سرورش هم انتخاب کردم، یه خروجی گرفتم، اکسپورت گرفتم، دادم به کلاینت تهران. کلاینت تهران هم ایمپورت کرد و بس شدیم. حالا من میخوام OpenVPN رو روی دونه ویندوز نصب کنم، رو گوشی موبایل هم نصب کنم. ویندوز و گوشی موبایل
توی OpenVPN، توی نرم افزار OpenVPN نیاز به یک پروفایل دارن. من باید یه پروفایل اینجا ایمپورت کنم. پروفایل OpenVPN. پس بعد من یه پروفایل داشته باشم. بعضی از سایت ها هستن که سرتیفیکیت ها رو از شما میگیرن، به شما پروفایل میدن. من خودم اطمینان نمی کنم سرتیفیکیت ها بدم به اونا. خودم پروفایلم رو میسازم. چجوری میسازم؟ اینجا من یه پروفایل نمونه دارم. این پروفایل نمونه، اینو براتون میفرستم داشته باشید شما. درسته؟ این پروفایل رو با یه دونه نرم افزار ادیتور متن بازش میکنم، مثل نوتپد پلاس. چی گفته؟ میگه آقا این پروفایل برای کلاینته، از نوع TCP میخوای ارتباط برقرار کنی، به این آدرس IP و این پورت. بحث الگوریتم آتنتیکیشنت اینه، اینکریپشنت هم اینه. نکه همه رو نوشته. پس تا اینجا مشخصات کلی که من تو خود میکروتیکم دیدم، تنظیماتی که داخل همون سرور و کلاینت من واردش کردم. خب 3 تا قسمت دیگه داره. قسمت اول، دوم، سوم. اینا چیه؟ اینا همون سرتیفیکیت هاست که من باید به این فایل اضافه کنم. در نهایت چی بشه؟ در نهایت اون سرور من، اون پروفایل من کامل بشه. 3 تا قسمت بود، پس نیاز به 3 تا فایل دارم. میام پاریس رو باز میکنم. این پاریس سرتیفیکیت توش ساخته بودم دیگه، سیستم سرتیفیکیت. بیام تو فایل، اینا که قبل ساختم پاک میکنم، کاری ندارم. من برای اینکه پروفایل کلاینت بسازم، چه برای گوشی موبایل، چه برای ویندوز، چه برای هر اپلیکیشن اوپن وی پی ان دیگه، اگه بخوام پروفایل بسازم نیاز دارم این سرتیفیکیت ها رو بسازم. یه دونه CA، یه دونه سرور. کلاینت رو نمیخوام، پس یه CA، یه دونه هم سرور تو خود میکروتیک برای این آدرس IP مد نظرم میسازم. بعد از اینکه ساختم از CA اکسپورت میگیرم، با یه اسمی ذخیره میکنم. CA کجا اکسپورت میگیره؟ میریزه این تو. از سرورم هم اکسپورت میگیرم، راست کلیک میکنم اکسپورت، اسمشو میذارم سرور. یه دونه کلید هم بهش میدم. این کلید رو OpenVPN زمان کانکت شدن ازتون میخواد، پس یادتون بمونه چه کلیدی برای سرتیفیکیتتون قرار دادید. نگاه کن اینجا ازتون میخواد. OpenVPN که هر وقت شما پروفایل رو اد کردید، نگاه کن من اینجا پروفایل اد کردم، اگه بازش کنم اینجا کلید رو از من میخواد. میبینید اینو باید حتما وارد کنم که یوزر رو میخواد، پسورد رو میخواد، کلیدم میخواد. این کلید همین کدیه که اینجا دارید میزنید. پس سرور رو که اکسپورت میگیرم با PM میگیرم، با P12 نمیگیرم، چون میخوام جدا جدا کلید و سرتیفیکیت جدا از هم باشن و این کدش رو یادم میمونه. اکسپورت میگیرم 1 تا 8. 3 تا فایل به من داد. 3 تا فایل رو میگیرم میارم رو سیستمم. 3 تا فایل رو گرفتم آوردم رو سیستم. راست کلیک میکنم، با ادیتور بازش میکنم. این چیه؟ این بخش اوله، همون CA است. کپی میکنم، میام تو قسمت CA. نکن این قسمت CA از اینجا شروع میشه تا اینجا. میام تو قسمت CA واردش میکنم، پیستش کردم. حالا چی رو باز میکنم؟ این دفعه سرور رو باز میکنم. سرور سرتیفیکیتش رو باز میکنم، کلید رو باز نمیکنم. باز میکنم، میام اینجا تو قسمت سرتیفیکیت وارد میکنم تو باکس سرت. میبینید یه دونه چی موند؟ باکس کلید. این دفعه پسوند دات کی رو راست کلیک میکنم، باز میکنم، اینم کپی میکنم، تو قسمت کلید پیستش میکنم. آدرس IP مد نظرم رو اینجا وارد میکنم، مثلا 90 80 72. پورت پیشورزم یا پورتی که تغییر دادم سیوش میکنم.
این شد پروفایل من. پروفایل مثلا پاریس پروفایل تست. حالا چیکار میکنم؟ حالا اوپن وی پی ان رو میام تو اد میکنم، میام تو قسمت فایل بروز میکنم، روی دسکتاپ اینو دبل کلیک میکنم، میگه یوزر رو بزن، مثلا مینویسیم تهران. البته من که نمیتونم الان به این آی پی وصل، این آی پی همیشه تعریف شده بود، یه لپتاپ من اینو نمیبینه. یوزر رو میزنم تست، پسورد 123، کلیدم 1 2 3 4 5 6 7 8. اینو اد میکنم، این اضافه شد. بعد رو این دکمه میزنم، اگه این آی پی رو پینگ بگیرم اتصالم برقرار میشه. پس اینم نحوه ساختن پروفایل اوپن وی پی انه. حالا این پروفایل رو هم میتونم توی ویندوز استفاده کنم، همین صفحه گوشی موبایلم همینه دیگه، همین عین همینه. میام اینجا فایل رو اضافه میکنم، بعد نهایتا میام اینجا چیکار میکنم؟ ادش میکنم، یوزر پس رو میزنم، اوکی میشه. اینا هم اینجا براتون میذارم که به عنوان مثال داشته باشید. خب اینم از کلاینت اوپن وی پی ان. موضوع بعدی که میمونه یه دونه L2TP ورژن 3 با یه دونه L2TP اترنت مونده. اینم بگم بهتون، بعد بریم سمت وایرگارد. خب این پاریس، اینم تهران. خب نگاه کنیم، ما گفتیم میتونیم بیایم توی سمت سرور L2TP سرور اینیبلش کنیم، بیایم تو تب L2TP ورژن 3 یه کد بدیم، مثلا 1 2 3 4. حالا سمت کلاینت همون L2TP که میزنه ورژن 3 میتونه بره تو ادوانس ورژن 3 انتخاب کنه، با 1 2 3 4 اوکی بشه، ارتباط شکل بگیره. درسته؟ این ارتباطی شکل گرفت. میتونم بیام چیکار کنم؟ حالا الان اینجا رو نگاه کنید، یه آدرس IP بعد از اتصال L2TP روتر من ورداشته، یه آدرس IP هم روتر مقابله. اوکیه؟ میگم آره، این آدرس IP که VPN یاد داده. میتونم بیام روی L2TP اترنت یه اینترفیس اضافه کنم. L2TP اترنت چیه؟ اون پروتکل BCP که گفتم اگه وقت بشه میگم، مثلا PPTP، L2TP، OpenVPN، SSTP رو بتونیم لایه 2 ازش عبور بدیم. L2TP اترنت اینترفیس لایه 2 که روی L2TP ورژن 3 راه اندازی میشه. روی L2TP ورژن 3 راه اندازی میشه. پس میام اول L2TP ورژن 3 رو راه اندازی میکنم با همین شرایطی که الان نشون دادم. بعد میام تو قسمت ستاپی، میام تو تب L2TP اترنت اد میکنم. اینجا میام اد میکنم. میگه که یه دونه آیدی به من بده. آیدی L2TP ورژن 3 1 2 3 4 بود. اینجا مثلا میگم 4 3 2 1. اینجا میگم چی؟ 4 3 2 1. درسته؟ اپلای میکنم. چی به من داد؟ یه دونه مک آدرس داد. میگه آدرس IP، یه جا باید آدرس IP کانکت توی چیزو بزنم. این IP پرایویت رو بزنم. یه IP پرایویت اینجا گرفته بود 192.168.1. اینو باید اینجا بزنم. به کجا میخوای وصل شی؟ میگم میخوام وصل شم به 192.168.1. اوکی میکنم. نگاه کنی ران شد. پس من اینجا اومدم آدرس پرایویت اون L2TP ورژن 3 رو زدم. اینو نگاه کنید، این آدرس IP منه، این آدرس IP روتر مقابله. آدرس IP روتر مقابله به این میگه به کجا میخوای متصل بشم؟ میگم به این 168.1 میخوام متصل بشی. با چه آیدی؟ با 4321. اینجا هم تعریف کردم 4321. حالا میتونید برید یه بریج درست کنید. تو پورت های بریج چی رو اضافه کنید؟ این L2TP اترنت رو اضافه کنید. به همراه چی؟
به همراه همون تستایی که قبلا میکردیم، مثلا اتر لن، بعد یه DHCP سرور را بندازید اون ور بیاد آی پی بگیره. اینم از L2TP اترنتی که روی چی راه اندازی میشه؟ روی L2TP ورژن 3. اینم بدونیم اینجا گفتم داشته باشیم. خب نمیخوایمش، اینم نمیخوایم. موضوع بعدی که الان قراره با هم دیگه کار کنیم بحث اینم نمیخوایم، پروتکل وایرگارد. پروتکل وایرگارد به جای پروتکل اوپن وی پی ان اوایل معرفی شد که یه دونه پروتکل اوپن سورس خیلی سرعت بالا و خیلی خوبیه، نرم افزار ترد پارتی داره، میتونید نصب کنید روی سیستم، روی موبایل، روی هر چیزی. میکروتیک هم سرور هم کلاینتش رو پشتیبانی میکنه. درست؟ فقط بعدیش اینه که قابل شناساییه، خیلی راحت شناسایی میکنن و میبندنش، یعنی میتونن بفهمن که آقا این پروتکلی که داره رد و بدل میشه، ارتباطی که داره زده میشه پروتکل وایرگارده. چجوری راه اندازی میکنه؟ حالا با بست و بازش کاری نداریم. میام تو وایرگارد، من نیاز دارم برای اینکه وایرگارد رو راه اندازی کنم یک اینترفیس وایرگارد بسازم، بعد ارتباط رو برقرار کنم. پس اول نیاز دارم وایرگارد رو بسازم. چجوری میسازم؟ تو تب وایرگارد میام اد رو میزنم، این اضافه میشه، میگه یه اسم بده، میگه همین وایرگارد 1 خوبه به عنوان اسم. اینم پورت پیشفرض وایرگارد UDP کار میکنه، یعنی وایرگارد روی پروتکل UDP داره بسته‌هاشو ارسال و دریافت میکنه. پورت پیشفرضش 132.31. به محض اینکه اپلای میکنم یه پرایوت کی یه پابلیک کی خودش جنریت میکنه. این همون بحث امنیت و ارتباط بین دوتا نقطه است. نیاز دارم برای وایرگارد اینا رو داشته باشم. سمت سرورم میام وایرگارد اسم رو انتخاب میکنم، یه اپلای میکنم، پابلیک کی و پرایوت کی رو برای من میسازه. MTUش چنده؟ 1420. 80 بایت اوورهد میذاره روی بسته ها. خب بعد از اینکه توی اینترفیس وایرگارد این اینترفیس رو ساختم، میام تو قسمت پیرز، یعنی همسایه‌شو بهش مشخص کنم. همسایه تهران میشه روتر پاریس، روتر پاریس همسایه‌اش میشه روتر تهران. وایرگارد یه VPNه، یعنی پاریست اگه IP پابلیک داشته باشه، تهرانت مهم نیست IP پابلیک داشته باشه یا نداشته باشه. الان به فرض مثال پاریس من سرور منه فرض کنیم، پس میام توی تهران اد میکنم، تو پاریس هم باید اد کنم. چرا؟ چون باید همسایه ها رو به همدیگه معرفی کنم. الان توی تهران میگه پابلیکی روتر مقابل رو وارد کن، پس میام تو روتر پاریس، این پابلیکی که اینجا جنریت شده رو کپی میگیرم، میام تو این قسمت وارد میکنم. اینجا هم سمت پیر پاریس میگه پابلیکی روتر تهران رو وارد کن، میام اینجا پابلیکی روتر تهران رو کپی میکنم، اینجا وارد میکنم. این پورتش هم میخوام، اینو اوکی میکنم، اینو اوکی میکنم. پس پابلیکی روترهای مقابل رو سمت روتر خودم وارد کردم. اینجا گفتیم پاریس چیز دیگه، پاریس سرور منه. میگه به کجا میخوای وصل بشی؟ اند پوینتت کیه؟ میگم 90 80 72. میگه پورتش چیه؟ میگم پورتش پیش‌فرضه. میگه میخوای چه آدرسای آی پی از این تانل عبور کنن؟ الود ادرس چیا باشن؟ میگم همه رنج آی پی ها برای من مجاز باشن عبور کنن. اوکیه؟ میام سمت مقابل. سمت مقابل میگه وقتی که وایرگاردت ارتباط برقرار کن، میخوای چه رنج آی پی با هم در ارتباط باشن؟ میگم همه رنج آی پی. میتونیم اینجا رنج آی پی های مختلف بنویسیم و فقط اونا میتونن از این وایرگارد عبور کنن. اینجا میتونم روتر آی پی مقابل اگه دارم بنویسم، میتونم ننویسم، مینویسم برش میدارم، میبینیم کار میکنه. پس اینم شدنیه، هم اینجا آدرس آی پی روتر مقابل رو بزنم،
هم اینور آدرس و پورت روتر مقابل رو بزنم. الان اینو بر میدارم، میبینیم که اوکی میشه. اپلای میکنم، اینورم اپلای میکنم. حالا میام چیکار میکنم؟ این انگار یه ارتباط شکل گرفت. من توی وایرگارد باید بیام آدرس دستی ست کنم. پس میام توی آی پی آدرس مثل تانل ها 192.168 مثلا 88.1/c. این ورم میام توی آی پی آدرس اد میکنم 192.168.2/c 2/c به کجا میدم؟ به وایرگارد. اوکی میکنم، اوکی میکنم. اینم میدم وایرگارد. اوکی. حالا تولز پینگ 192.168.88.1 رو پینگ دارم. از کجا داره رد میشه؟ از وایرگارد. اینور چی؟ تولز پینگ 192.168.2 رو پینگ دارم. الان میام آی پی هایی که اینور دادم و ور میدارم، مثلا میگم آی پی نمیخواد. اینا پینگشون همچنان برقراره. پینگشون برقراره. پس ارتباط از یه نقطه به نقطه دیگه زده بشه، ارتباطش شکل میگیره. اسلش سی همینجوری به دلخوام میاد که دو تا آی پی باشه دیگه. آی پی دیگه وجود نداشته دیگه. آی پی اسلش 24 بزنم 254 تا آی پی رو استوب کنم برای دو تا دونه آی پی. من دو تا دونه آی پی نیاز دارم دیگه. 88 یک اینور باشه، 88 دو اینور باشه. اما اسلش سی جواب منو میده دیگه، بیشتر که نمیخوام که. برم ببینم زیرساخت چی میبینه. زیرساخت میبینه UDP 132.31 داره ارتباط برقرار میکنه. آیا پورتش قابل تغییره؟ میگم بله. میتونید توی وایرگارد پورت رو تغییر بدید. پورت قابل تغییره. حالا که آی پی گرفتن، حالا میای یه روت مینویسی، میگه آقا برای رسیدن به 200 از 88.1 برو. بعد بیاد تو سمت این و پینگش بر اومد. میبینی؟ کلاینت تهران پینگ کلاینت پاریس رو داره. پس من وایرگاردم یاد گرفتم. توی اپلیکیشن هاشم به همین شکله. من اپلیکیشنش الان تو ویندوز ندارم، ولی الان تو گوگل میارم عکسشو. ناکن توی اپلیکیشن ها هم همین موارد وجود داره که اند پوینت چیه، پورت چیه، چه آدرس های آی پی باید عبور کنه و چه آدرس آی پی رو میخوای برای وایرگاردت ست کنی. ناکن مثلا بنویسیم وایرگارد. روی گوشیم دارم اما همینجوری بهتون نشون. مثلا اینجا رو نگاه کنید، میگه آدرس آی پی چیه، رو چه پورتی داری کار میکنی، به کجا میخوای متصل بشی، اند پوینت چیه. اینا رو همه رو اونجا داره، توی نرم افزار داره. تو قسمت پیر میتونی بسازی. ناکن اصلا گزینه داره، این بیاد ناکن اینجا داره. میگه پابلیک کی روتر مقابل رو بزن. روتر خودت هم چیه؟ یه پابلیک. نرم افزار اندروید تو هم یه پابلیک کی داره. تو هم اینو کپی میکنی روی میکروتیکت میزنی. آدرس آی پی خودت که تو آی پی آدرس رو اینجا میزنی، اینم دی ان استه. بعد از اینکه اینو زدی نیاز داری چیکار کنی؟ پیر بسازی. پیر ساختنش هم نگاه کن، میگه الود آی پی ها کیا باشن، اند پوینتت با پورتت کیه. دقیقا هم گزینه‌ای که توی میکروتیک داریم توی نرم افزار هم هست. در نهایت اینا رو میسازی، هم پیر رو میسازی هم خود اینترفیس رو. بعد اوکی روشن میکنی، ارتباطت شکل میگیره. یوزر 42 این سوالایی که میپرسی من اصلا نمیتونم جواب بدم. اگه بگم آره الان تست میکنی میبینی نه، اگه بگم نه تست میکنی میگی آره. همه اینها بستگی به این داره که سرویس پرووایدر تو چه سیاستی رو برقرار کرده. من وایرگارد دارم به خارج از کشور بازه، همه میگن وایرگارد بسته است. الان نمیتونم بگم که وایرگارد بازه، چون بستگی به اون اینترنت شما داره. نه یوزر نمیشه تعریف کرد، باید همین پیر بسازی.
همزمان میشه دو اینترفیس رو یک میکروتیک آورد بالا و یک اصلا شما میتونید میکروتیک یه سرور باشه 1000 تا وایرگارد یوزر بهش متصل بشن، اگه سوالت اینه. خب الان میگه یوزر 27 میگه منم وایرگارد دارم بازه. میگم بعضیا مثلا نمیتونی اصلا، الان شرایط استاندارد و استیبل نیست من بگم بازه یا باید تست کنی. چند تا الان یاد گرفتیم، مثلا هیچ باشی 10 تا تانل و وی پی ان یاد گرفتیم دیگه. آره اکانتینگش که ضعف داره دیگه، چون به یک رادیوس سرور خیلی سخت میتونی ارتباط برقرار کنی. ولی حالا یه پروتکلیه به هر حال میشه، حالا داره میکروتیک ما هم توضیحش دادیم. خب الان بریم چی رو میخواستم بگم، اینم از وایرگارد.